پهلوان معروف تاجیک تیمور رحیموف در مسابقه گشتین дзودو گراند سلام ابوظبی مدال برنجی به دست آورد. مسابقه گراند سلام ابوظبی از 21 تا 23 اکتبر سال 2022 با اشتراک 414 ورزشگر از 65 دولت برگزار شد. تیمور در وزن 100 کیلوگرم پلوس رقابت را از لشک فینال شروع کرده. اول بر ورزشگر ازبکستان بیکمرود اولتبویف، در چهارک فینال بر نماینده آذربایجان جمال غمزدخانوف پیروز گردید، ولی در نیم فینال از ورزشگر چخ لوکاش کراپالیک که در نهایت مدال طلای این وزن را به دست آورد شکست خورد. تیمور سپس در قوه‌آزمایی برای جای سیوم ماریوس فیزل و اسلواک را مغلوب نمود. در این وزن مدال نقره نصیب جور سپیکرز از نیدرلند، مدال دیگر برنجی نصیب اینی مارینیچ اسلوونیا گردید. یادآور می‌شویم که دسته منتخب дзودوی تاجیک عبارت از 10 نفر، 2 زن و 8 مرد در مسابقه شرکت کردند. در وزن تا 90 کیلوگرم دو ورزشگر تاجیک نتیجه نسبتاً بهتر نشان دادند. جهانگیر مجیدوف جای پنجم، کامرانشاه استوپریان جای هفتم را کسب نمودند. باقی پهلوانان تاجیک در ابوظبی ناکام شدند. این سومین مدال تیمور رحیموف در مسابقه های گراند سلام در سال 2022 میباشد. او در گراند سلام تل‌آویو و گراند سلام انتالیا نیز مدال برنجی به دست آورده بود. همچنین امسال در چمپیونات جهانی дзودو جای پنجم، در چمپیونات آسیا جای دوم را سزاوار گردیده است و فعلا در رده‌بندی جهانی дзودو در وزن بیش از 100 کیلوگرم در زینه اول قرار دارد.